دولت‌آباد. پارک سیفیه که گوشه گوشه آن محل ثبت خاطرات رنگارنگ نسل‌های مختلف ملایری است، به دستور مرحوم سیف‌الدوله از نوادگان مظفرالدین شاه و مهندسین فرنگی در سال 1304 احداث شد. یکی از کهن‌ترین بوستان‌های کشور که حدود 1 قرن قدمت دارد و همچون نگینی سبز بر روی انگشتر شهر نشسته است. مقبره سیف‌الدوله نیز در همین پارک واقع شده است که آبنماها و کاشیکاری‌های آن چشم نواز و بسیار زیبا طراحی شده‌اند. سیف‌الدوله این واقف خیراندیش که بناها و اماکن بسیاری از جمله همین بوستان عظیم را برای ملایر به یادگار گذاشت، در ضلع شمالی باغ سیفیه آرمیده است. سرمای زمستان و درختان پوشیده از برف منظره‌ای به وجود آورده که چشمها را مجذوب خود می کند. پارک سیفیه در زمستان اما چهره‌ای متفاوت دارد و این از جذابیت‌های پنهان این بوستان است. نشستن این باغ در دستان 2 کوه که در فصل سرد سال لباسی از برف پوشیده‌اند نیز از شگفتی‌های این باغ است.